آقا من توی این ویدیو زیاد زرزر نکنم، بگیم این ویدیو راجع به چیه. نگاه کنید بیشتر راجع به سیاست‌های آمریکاه و اصلا راجع به این بیگ دیتایی که جدیدن به وجود اومده، چه جوری هستش، اصلا چی هستش چی نیستش. خلاصه یه بحث کلی راجبش میکنیم و در نهایت اینا چه ربطی به خلیج فارس داره یا خلیج مکزیک داره و اینا رو هم میگیم و بعدش هم میبندیمش. حالا اگه دوست داشتید بیشتر هم بعدا میتونیم راجبش صحبت بکنیم. خب نگاه کنید آقا، همونجور که گفتم ترامپ یه پیرمرد کسخل، خاک تو سرش کنم، مثلا عقل نداره. آمریکا و اسرائیل و انگلیس برای ما یه پشن سل علا سترگه چشم ترام بترگه. آقا این چیزی که من راجع به سیاست‌های آمریکا، چیزی که کم یا زیاد خودم برداشت شخصی خودمه. حالا دو روز دیگه نه این اگه اینجوری نیستش اونجوری نیستش، من برداشت شخصی خودم میگم، تو هم برداشت شخصی خودت رو بگو ببین چه جوریه. نگاه کنید سیاست‌های آمریکا بر پایه کاپیتالیسم هستش، یعنی سرمایه‌داری. هر چقدر بیشتر که داشته باشی خب بیشتر هم خرید بیشتر میره توی آمریکا دیگه. حالا این سرمایه‌دارای آمریکا و اینا که میدونیم کیا هستن، من الان اینجا نه دونه دونه بشمرم کیا هستن. اما خب چرا یه وقتایی ما میایم آمریکا کلا میاد سیاستاش همه میره سمت چپ، یه وقتایی همش میره سمت راست. این چه جوریه؟ نگاه کنید وقتی که مثلا برای مثال توی دوره قبلی که بایدن بودش، هوش مصنوعی هنوز داشتش، توی دوره‌ای بودش که داشتش به خودش آموزش میداد و بخش آموزشی خودش بودش و به خاطر همین یه خورده یه حالت کجدار و مریضی میخواستن توی دنیا، میخواستن که همچین یه حالت صافی داشته باشن. اما الان خب هوش مصنوعی دیگه از حالت چیز برداشته شده دیگه، یعنی تقریبا میشه گفتش تمام اطلاعاتی که نیاز داشته رو دریافت کرده، به خودش امتحان داده و امتحان خودش رو پس داده و الان نیاز داره به اطلاعاتی که از طرف ما بخواد دریافت بکنه، یعنی از طرف انسان ها بخواد دریافت بکنه. اینجا چه اتفاقی میفته؟ میان ما رو استثمار میکنن. چجوری استثمارمون میکنن؟ مثلا میاد یه ترامپی زری میزنه، کلا ترامپ واسه چی آوردن این وسط الان گذاشتن مترسک سر جالیز؟ چون یه آدم کسخل احمقه، کلا هم آدم اهل جنجال و اینجوری مثلا واق واق کنه اینجوری چیز. میارم میزنه سر جالیس، یه زری میزنه، ما هم چیکار میکنیم؟ سری میگیم نه وای تو گوگل عوض شد اسمش، ما بریم اینو پر کنیم، اونجا حرف بزنیم، این حرفو بزنیم، اون حرفو بزنیم. دقیقا همون چیزی میشه که اونا میخوان. ترافیک اطلاعاتی، شناخت بهتر ما و اینکه ما توی اینجور مواقع چه ریاکشنایی انجام میدیم و خیلی چیزایی دیگه هستش که حالا در این مقال نمیگنجد. و اما حالا ما میایم اینجا میگیم که آقا خب کار ما چیه؟ یعنی من به شخصه اگه بخوام بگم، من احساس میکنم که آقا توی این وضعیت ها ما نه دیگه دقیقا همون کاری که اونا میخوان بکنیم. نمیتونیم ما خب اینترنت و فضای مجازی رو تحریم کنیم، چون که خب دقیقا یعنی با گوشت و پوست و استخونمون از قبل اومدن اینا جوشش دادن. حالا ما الان که نمیتونیم این رو تعطیلش بکنیم، پس ببینیم چیکار بکنیم. بهتر اینه که بیان از فضای خودشون بر علیه خودشون استفاده بکنیم. برای مثال چیکار میتونیم بکنیم؟ میتونیم برگردیم از یه چیزایی استفاده کنیم، بگیم که آقا دیگه تولید محتوایی بشه که بگیم که آقا از جنگ جهانی دوم به بعد یک سری اصول انسانی توی جهان قرار شدش که راه بیفته دیگه. خب این اصول انسانی الان قرار نیستش دوباره از این طرف ما رو، انسان‌ها رو جور دیگه ای سوء استفاده کنید. یعنی اومدید نتونستید حالا یه مملکتی رو بگیرید و نمیدونم اونجوری که قبلا میگرفتید هند رو استثمار میکردید، اونور ایران و اینور و اونور همه جا رو استثمار میکردید، الان دیگه نمیتونید اون کارو بکنید. نباید بیاید که مثلا چی میگن استثمار اطلاعاتی بکنید انسان‌ها رو که خب این هم یک کار غیر انسانیه. ما اول باید بفهمیم که آقا این یک کار غیر انسانیه و ما این همه شهید ندادیم که این کار غیر انسانی رو انجام بشه دوباره. یعنی اینکه این همه کشته، این همه
فجایع تو جهان بار نیومدش که بعدش یه سری اصول انسانی بیادش و شما هم الان بیایید اینو دور بزنید واسه خودتون. این چیز درستی نیست، چیز انسانی نیستش. پس ما میتونیم از هشتگ های استفاده کنیم، مثلا هشتگ چه میدونم نه به استثمار نوین، یا هشتگی مثل چی میگن ما آگاهیم، یا هشتگی مثل چی میگن ما نمیخوایم بنده شما باشیم، بردگی نوین نباشه، یا امثال این. حالا شما هم میتونید هشتگ اضافه بکنید. خلاصه اینجوری پیش بریم، نه اینکه بیایم برگردیم مثلا دارم میگم برید فلان سایت امضا بزنید، برید فلانجا فلان حرف رو بزنید، برید بسانجا بسان کار کنید. نه اینجوری نیستش، چون دقیقا نگاه کنید چیزی که اونا میخوان اطلاعاته و ما وقتی که میایم با بیگ دیتا بازی میکنیم بهشون اطلاعات بیشتر میدیم و هر بار این کلا یه پروسسی میشه که دقیقا اونا دنبالش هستن و برای اونا سود آور هستش. خب ما دقیقا همینو میخوان دیگه. بعد میان دقیقا کجاها چه استفاده هایی میکنن، مثلا میاد خلیج مکزیکو میگه امریکن گفت میشه، نمیدونم خلیج ایران رو خلیج عرب. اصلا ببین خیلی غیر انسانی ها. خودت فکر کن مثلا انسان هایی که بر اثر همین نظام های کاپیتالیسم و نظام های سرمایه‌داری جهانی و نمیدونم سیاست های کثیف و بازیاشون توی بدترین شرایط هستن، دوباره بیای از همون هم سوء استفاده کنی، از حالا نادانیشون از یا داناییشون یا هر چیزشون سوء استفاده کنی، بخوای ازشون یه چیزی بکنی و یعنی یه جورایی اونا رو پله قرار بدی. خب ما نباید حداقل اجازه بدیم دیگه این استفاده از ما بشه دیگه. خب وگرنه این که ترامپ که اصلا عقلش نمیرسه به اینجور چیزا، اون یه کسخاله که بهش میگن برو اینجور چیزا رو بگو، یه 4 تا چی میگن جنجال بپا کن و 4 نفر رو هم بنداز وسط. و در کل به نظر من بهتر از این که بگیم نه خلیج ایرانه نمیدونم اون خلیج چیزه، این رو بعد از ریشه حلش کردش و بعد بفهمونیم که آقا ما میدونیم شما دارید چی گوهی میخورید، از ما دارید چه استفاده هایی میکنید و حداقلش نذاریم این استفاده از ما بشه. خب این بده دیگه، خداییش نامردی نیستش. نگاه کنید توی تمام این سالها از این کل این آسیا رو این اروپایی‌ها و بعدش انگلیسی‌ها و آمریکایی‌ها، کلا بعدش که شد داستان آمریکا پیش اومد، کلا آمریکایی‌ها چیکار کردن؟ این رو اینجوری سوء استفاده کردن و الان هم که دوباره اومدیم توی این همه بدبختی هایی که گذاشتن و هنوز ما داریم توش غلط میزنیم برام پیش آوردن، ما بیایم دوباره همون رو ادامه بدیم. خلاصه این رو میخوام بگم آقا فکر نکنید که ترامپ کاریه، یعنی ترامپ هم یه کسی مثل خامنه ای کسخل بی عقل احمق خاک تو سر اما ما دقیقا داریم همون کار رو میکنیم که اونا میخوان. بیایم حداقل اون کار رو نکنیم که اونا میخوان، یعنی با هشتگ ها با چیزی که بفهمن آقا دستشون خونده شده. البته همیشه این اتفاق هست اونا دستشون خونده بشه، افرادی که در رأس نظام سرمایه‌داری هستن دستشون که خونده بشه یک بازی دیگه ای راه میندازن. اما خب اگر ما هم همیشه آگاهی داشته باشیم راجع به این موضوعات، گول این بازی ها رو نخواهیم خورد. پس اینجا من این پیشنهاد من بود به شما برای این هفته. خواستم خیلی سریع کوچیک کوتاه مختصر بگم، اگه دوست داشتید بازم بیشتر بدونید اینو خیلی مختصرش کردم، یعنی تا جایی که تونستم مختصرش کردم. اگر دوست داشتید از این موضوع بازم بیشتر بدونید لایک کنید، زنگوله رو بزنید، سابسکرایب کنید. خب پس چی؟ بعد حمایت کنید دیگه. من از کجا بخوام همینجوری چیز کنم؟ حمایت کنید بعد منم به شما خواهم گفت. خلاصه اینکه من هر آنچه شرط بلاغ بود گفتم، خواه پند گیر خواه ملال. حالا اگر دوست داشتید خاله نیلوفر بازم بیادش از اینجور چرت و پرتا واسهتون بگه، چون که کلا اصلا سیاست به نظر من خیلی چرت و پرته و هیچ هم دوست ندارم راجعش حرف بزنم، یعنی واقعا دستشون برام خونده شده و به همشون میگم خاک تو سرتون که نمیفهمید که بابا سعدی یک زمانی اون همه سال پیش برگشتش گفتش بنی آدم اعضای
یک پیکرند که در آفرینش ز یک گوهرند، چو دردی به در دارد رو این روزگار، دگر عذرها را نماند قرار. بعدش اومدید دیدید که واقعا توی جنگ ها تو همه چی ثابت شد آقا شما نمیتونید یه جا رو نگه دارید برید بقیه جاها. این جهان کلا یه فلسفه وحدت وجود پیروی میکنه، از یه فلسفه وحدت وجود پیروی میکنه و حالا که شما میایید مثلا چه میدونم از این کارا میکنید، خب آخرش سر خودتون هم میشکنه. این رو من میدونم، یعنی دیر یا زود سر اونها هم میشکنه. اما خب این رو خواستم بگم چون که دیدم واقعا داره یه فضایی پیش میادش که خیلی یه فضای گول زننده است. حالا دیگه من گفتم دیگه هر چی که خواستم گفتم بهتون، میخواید گوش کنید میخوایدم گوش نکنید. باز به کیرا. خداحافظ.